اه، بعدش که کار انجام دادیم میم آخرین گزینه که در اینجا وجود داشت به نام finish and merge. شما این را اگر کلیک بکنین سعی کنین میگه شما را میخوای پرنت شود در پرنت هم جزئیات چاپ شود یا از طریق ایمیل یا میگین ایدیت شود در اینمی داکومنت individual document edit individual document. وقتی که ما کلیک کنیم اون تغییرات در داکومنت ما ایجاد میشه. آل تمامش هم میخوایم اوکی میکنیم. سعی کنین. از مقام محترم اسلام الدین، از مقام محترم محمد داوود، از مقام محترم محمد جبار و اما تو هر نام دیگه را که شما درج کرده باشین کلش ایجاد میشه. باز شما میتونین که را چاپش بکنین و با اشخاص مورد نظر ارسالش بکنین. بسیار ساده، بسیار آسان و در وقت کم میتونین شما این کار هم در روی خود داکومنت انجام بدین. هم میتونین که شما را ارسال بکنین بر کسای دیگه که در هر موقعیت یا هر جایی که هستن. بسم الله الرحمن الرحیم. ما درس خود ادامه میدیم. میریم وارد برنامه ورد میشیم. درس ما امروز در قسمت منیوی میلینکس است. میلینکس اساس کارش است که شما میتونین توسط ازی داکومنتی را که تهیه کردین ارسالش بکنین به آدرس ها و ایمیل های مشخصی که وجود داره. شما این کار میتونین که توسط بخش میلینکس انجام بدین. خب با او اساس اولین گزینه را که ما اینجا میخوانیم یا اولین تبی را که میخوانیم به نام create است. در بخش create دو دستور وجود داره. اولینش به نام envelopes است و دیگهش هم به نام label است که ما هر کدام از یا رو به جزئیات انشالله که کارش میکنیم. توسط envelope ما میتونیم که یک پاکت خط بسازیم به خاطر از اینکه ما ارسال بکنیم او را برای کسایی که ما آدرسشان داریم. سعی کنین در بخش انولوپ اولین گزینه‌ای که در اینجا وجود داره به نام delivery address است. delivery address شما در اینجا آدرس گیرنده را وارد میکنین، یعنی که کی پیام شما را دریافت بکنه. و در بخش return address آدرس خودتان نوشته میکنین تا اگر احیانا جوابی را کسی ارسال میکنه دوباره امو شخص بتونه بر شما ارسالش بکنه. و در بخش اینجا که نوشته است به نام add electronic postage وظیفه ازی است که میتونه از طریق اینترنت یک شماره پستی را اضافه بکنه بر داکومنت. وقتی که شما را کلیک میکنی یس میگین مستقیم وارد اینترنت میشه. باز شما میتونید که یک آدرس پست الکترونیکی را شما وارد اینمی داکومنت یا وارد اینمی نامه ای که شما تهیه میکنین بسازین و نوازی مربوط شما میشه که در کدام زمان استفاده میکنین. و موضوع دیگه که در اینجا نوشته است به نام اومیت وظیفه ازی است که اگر ما را فال بکنیم آدرس شخصی که پیام میفرسته ای را باز نشان نمیده در خود پاکت خط. سعی کنین یعنی اگر پاکت خط باشه ما اومیت بزنیم اینجا آدرس فرستنده نمایش داده نمیشه. در صورتی که بسیار غیر فال کنیم باز آدرس نمایش داده میشه. خب و اگر ما بیم بالای گزینه add to document به این معنی یعنی پشت خطی را که ما تهیه کردیم در داکومنت ما اضافهش میکنه. خب طور مثال من اینجا آدرس شخص گیرنده را هم نوشته میکنم. با معذرت ما در این بخش آدرس شخص گیرنده را هم نوشته کردم. میم در بخش add to document اگر ما را بزنیم ببینین اونمو پستی که ما تهیه کردیم یا همون نامه ای که جور کردیم در داکومنت ما تانستش که ایجادش بکنه. اگر ما دوباره در این بخش بیم گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام پرینت است. ما میتونیم که ایره چاپ بکنیم حالا. و سمت راست اگر بریم اینجا به نام آپشن نوشته است. آپشن تنظیمات پیشرفته یا تنظیمات بیشتری در این بخش وجود داره که شما میتونین از اینجا نوعیت نامه خود انتخاب بکنین که چه قسمی باشه به چه اندازه باشه. فونتش تغییر میتین، فونتی که ارسال میکنین به کدام استایل باشه، فونتی که ببخشین فونت کسی که شما آدرسش وارد میکنین او چه قسم باشه و فونت آدرس خودتان چه رقم باشه. و در این قسمت از سمت چپ چقدر فاصله داشته باشه، سمت راست چقدر فاصله داشته باشه. این کارا رو شما توسط این بخش آپشن میتونین
میتونین که انجام بدین. یا در بخش پرینتینگ آپشن میرین، موقعیت قرارگیریش در صفحه یا در صفحه نمایش میخواین تعیین بکنین در کدام موقعیت باشه. باز شما اگر وارد ازی شوین به صورت دقیق میتونین که ازی استفاده بکنین. خب دیگه موضوعی که در این بخش میمانه به نام ای پوستیج پروپرتیز. اگر بزنین بازم وارد صفحه اینترنت میشه، اما مثل که در اینجا اد الکترونیک پوستیج بود، در این بخش ما میتونیم بعضی از خصوصیات دیگه که مربوط به پست های الکترونیکی میشه که ما از این بخش باز او را استفاده بکنیم و در داکومنت خود استفاده کرده و بر کسی دیگه که ارسالش میکنیم با همون جزئیات مشخصات که ما خواستیم مشاهدهش بکنه. خب حالا میم دوباره وارد تب کریت میشیم. در تب کریت موضوع بعدی که میاد لیبل است. توسط لیبل ما میتونیم که یک لیبل بسیار کوچک جور بکنیم. یک چه قسم براتون بگم، مثل یک تکست باکس وری در داکومنت ما ایجاد میکنه. مثل که اینی اگر صفحه نمایش داکومنت ما باشه، در این قسمت بالایش سمت چپ سمت راست که ما میخوایم اونمو یک لیبلک جور میکنه. باز شما در داخل از این موضوع مشخصه درج بکنیم. مثل از که اگر شما یک جنسی را خریده باشین، اوجه برای ما در یک بخشکش در کنجش یک لیبلک از این شرکت زدگی است با خصوصیات و جزئیات که وجود داره. اونمو لیبل داد، اونمو پوش اونمو جنس چاپ شدگی است و این کار شما توسط از این بخش میتونین بکنین. وانا لیبل اساس شمی کار است و بیشتر زیادتر بر معلومات بسیار کوتاه دیگه استفاده میشه. و اگر شما این در بخش گزینه full page of the same label میزنین، به این معنا که اون لیبلی را که شما انتخاب کردین در یک صفحه چاپش کنه. و اگر با سینگل لیبل میزنین، به این معنا که اون لیبلتون در چند کالم چاپش کنه. دو کالم ما میتونیم که باز تعیینش بکنیم. یک لیبل ما را در یک رو دو کالم میتونیم که ما تعیین بکنیم. در صورتی که اینجا متن ما زیادتر باشه، ممکن که باز ما میتونیم از این بخش چی بکنیم، زیادتر بسازیم، هم رو و هم کالمه. و اگر پوینتر بیم اینجا پرینت داریم که ما چاپش میتونیم بکنیم و همین لیبلی که نوشته کردیم میتونیم وارد داکومنت خود بسازیم. آپشن و گزینه‌ای که ما قبلا هم در بخش انولوپ هم سرش گپ زدیم. و یک گزینه که دیگه که در بالا وجود داره use return address، وظیفه ازی است که شما میتونین آدرس کسی را که یا آدرس خودتان اگر میخواین استفاده شه در این بخشم میتونین که اونمو رو در این بخش قرار بدین. use return address. خب حالا میریم وارد تب بعدی ما میشیم که به نام start mail merges. خب میم در بخش start mail merge. اولین گزینه‌ای که در اینجا وجود داره به نام start mail merge است. وقتی که شما وارد ازی میشین چندین آپشن هم میبینین. ببینین که به نام لیتر است، small messages، envelopes است، لیبل است، directories که یارم کم کم کار کردیم فکر کنم. حالا شما میخواین که ایمیلی که میخواین ارسال شوه به چه حالت مو داکومنتتان یا مو سفر نمایش بده، مثل کاغذ ایفور باشه، مثل یک صفحه پیام ایمیل باشه، یا انولوپ یا پاکت خط که من پیشتر لیبل باشه، دایرکتوری به صورت مستقیم هم تو بدون کدام پوش و دیزاین باشه، یا نورمال ورد داکومنت باشه. اگر شما ایره بزنین با استپ به استپ میتونه که اونمو جزئیات برای شما عملی بکنه. در سمت راست هم نشانش میده. ببینید اینجا با نام میل مرج است. میتونین که شما از این بخش هم انتخاب بکنید، لیتل باشه، ایمیل مسیج باشه. باز شما میتونین از بخش next starting document همو کارا رو دیگه اجرا کرده برین، next کده میرین، موضوعات خود نوشته کده میرین تا زمانی که فایلتان بتونین ارسال بکنین. خب موضوع دیگه که ما در بخش میلینگ کار میکنیم سرش، البته select ببخشید select recipients است. ما در این بخش اولین گزینه که بیم میبینیم به نام type a new list است و دیگه use an existing list و گزینه آخری هم choose from outlook contacts است. در این بخش ما یکی خود ما میتونیم که لیستی را ایجاد بکنیم تا
ما بتونیم امو پیام خوده برای اون لیست مشخصی که ایجاد کردیم ارسال بکنیم به همگیشان همزمان. و اگر شما مین بالای گزینه پایینی که نوشته است use an existing list، یک فایل بیرونی یا لیست بیرونی که وجود داره، با وارد کردن آدرس و مشخصات از او میتونین به اون لیست مشخص شما موضوع را ارسال بکنین. و اگر مین در بخش choose from outlook contacts، باز در این بخش شما میتونین که اونمو کسایی که با شما از طریق اوتلوک در ارتباط هستن و به تماس هستن، شما میتونین که پیام باز به او آدرس ارسال بکنین. خب طور نمونه سعی کنین من میام در بخش select recipient، اولین گزینه که وجود داره type a new list، در این بخش میم یک لیست جدید ایجاد میکنیم. مثلا نامش احمد است، first nameش جواد است، دیگه last nameش انصار، کمپنی نیمش هم میگیریم انصار. خب خلاصه تکمیلش میکنیم به این شکل. میم اینجا نیو انتری یک موضوع رو درج میکنیم، باز نیو انتری موضوع دیگر رو درج میکنیم، نیو انتری. خلاصه نام تمام کسایی را که ما وارد کردیم و اینجا آدرسش وارد میکنیم و شهرش و ناحیه‌اش کلش. بعدش اوکی کرده یک لیست را جور میکنه، البته وارد برنامه اکسس میشه، یعنی در برنامه اکسس برای ما یک لیست ایجاد میکنه. سعی کنین حالا شما این لیست میخواین که در کجا ایجادش بکنین، در کجا ذخیره شه. مایکروسافت آفیس آدرس لیست، ایره شما مین سیوش میکنین در یک موقعیت. مثلا من دسکتاپ میرم بعدش سیو میگم. حالا متوجه باشین شما ما وارد دسکتاپ اگر شوام، خود نامش ما میشه که به نام اسد سیو بکنیم، بعدش میریم وارد صفحه نمایش میشیم. حالا ما تونستیم اون موضوع رو همون لیست ذخیره بکنیم، البته وارد برنامه اکسل شده یا در برنامه اکسل همون لیست جور کرده. شما وقتی که از این قسمت سند میکنین میتونین از همون لیستی که ایجاد کردین موضوع مشخص به ما آدرس ها وارد بکنین و ارسالش بکنین. گزینه دیگه که در این بخش باز وجود داره به نام edit recipient list، در این بخش شما میتونین که اونمو لیستی را که ایجاد کردین اونمو لیست ایدیتش بکنین. حالا مین در این بخش مثلا ما اینی جزئیاتی که وجود داشته را وارد کردیم، صحیح. بعد شما میتونین که در این بخش ایدیتش بکنین، اون موضوع مشخصه کلیک کنین و ایدیتش کنین. خب حالا ما وارد تب بعدیش میشیم که به نام Write and Insert Field است که اساس کار از این چی است انشالله سرش کار میکنیم. خب تا زمانی که ما یک لیستی را ایجاد نکرده باشیم این گزینه ها غیر فعال می باشن. خب فعلا ما لیستی را ایجاد کردیم، حالا گزینه فعال است. خب Highlight Merge Field وظیفه ازی است که زمانی که ما اگر در نامه ای که ما ایجاد کردیم کدام تغییرات ایجاد کنیم یا تغییراتی آمده باشه، اونمو بخش خود لیستی که ما یک موضوعش مشخص میکنیم یا آدرسی را مشخص میکنیم وارد داکومنت میسازیم، اونمو را برای ما هایلایت میکنه. مثلا اگر من آدرس یک داره اد کنم در این قسمت، باز هایلایت بزنم ببینین اون آدرسی که ما وارد میکنیم او رو چی میکنه برای ما هایلایتش میکنه. و دیگه آدرس بلاک بود، بخش آدرس هاست که ما میتونه وارد بکنه. و موضوع دیگه که در این بخش است که ما آدرس بلاک میگیم، شما میتونین آدرس مشخص در داکومنتتان واردش بکنین. باز اون آدرس دوجه چی میشه درج میشه. باز شما میشه که یار خوبتان عملی در کامپیوترتان کار بکنین، انشالله که کاربرد فوق العاده داره. شما میتونین در کل اون آدرسی که وارد میکنین، مشخصاتی را که شما در داکومنتتان دارین، میتونین در وقت کم وارد داکومنت بسازین و ارسالش بکنین. خب گزینه دیگه که وجود داره greeting line وظیفه‌اش است که شما یک سطر بگویم یا یک موضوعی را شما درج میکنین در رابطه به احوال پرسی با کسای دیگه که در ارتباط هستین. به خاطر از این که احوال از اونا رو جویا شوین، میتونین که یک سطر درج بکنین یا آدرس بار درج کنین که مردم بتونن اوجه موضوع یا هدف خود نوشته بکنن.
خب گزینه دیگه که خوبی کار ما چه قسم میکنیم، مثلا به این شکل شما در پست خط یا پوش خطی که جور کردین میتونین به این شکل گریتینگ لاین ایجاد کنین، آدرس بلاک درج کنین، بازی در ویژه نمایش داده میشه زمانی که ارسالش میکنین. گزینه دیگه که بعد از گریتینگ لاین وجود داره به نام insert merge field است. هدف از این است که شما اگر معلوماتی را که در مورد یک شخص قبلا درست کرده باشین میتونین که اونها را شما وارد کنین. مثلا تایتل نیمش هست، شما اگر در بخش استارت میل مرچ جزئیاتی که ما گفتم اگر لیستی را ایجاد کرده باشین میتونین که اون جزئیات آلیجا واردش بکنین. فعلا که به صورت عملی در کامپیوتر ما نمایش نمیده، شاید که بعضی از مشکلات تکنیکی در خود برنامه آفیس وجود داشته باشه در این کامپیوتر، میشه که شما به صورت عملی کارش بکنین. انشالله که کدام مشکلی نیست. سعی کنین در بخش انزرت مرچ فیلد میرین، تایتلش مثلا شما وارد میکنین، یا اگر در بخش دیگه که شما کدام مشخصاتی رو درج کرده باشین او را میتونه که برای شما درج بکنه. خب وظیفه دیگه که ما سرش گپ میزنیم وظیفه دستور دیگه به نام رولز است. رولز وظیفه‌ش است که شما میتونین یک قانونی دمو پست خطی یا ایمیل که شما ارسال میکنین یک قانون درج کنین. مثلا شما میگین موضوع بعدی، ریکارد بعدی یا هدف بعدی، بوکمارک یا نشانی بعدی یا یک موضوع مشخص دیگه را که شما میخواین میتونین که وارد اونم پست بسازین و اما هدف خود برآورده بکنین. خب مثلا من نکست ریکارد رو میزنم، باز به این معنا که ریکارد بعدی یا منتظر ریکارد بعدی یا یک گپ دیگه که از در موضوع بعدی گفته میشه یا این قانون باید مراحت شه، یک گپی را که شما خواستین باز میتونین که دیگه درجش بکنین. خب خوبش ای است که شما بتونین به صورت عملی در کامپیوتر خودی کارا را انجام بدین که براتان به جزئیات معلوم شود. خب موضوع دیگه که دیگه از به نام مچ فیلد است. مچ فیلد وظیفه‌ش است که شما اگر لیستی را که ایجاد میکنین بتونین مثلا عنوانش با نامش تغییر بدین. ببینین ما بالای مچ فیلد کلیک میکنم یک پنجره باز میشه. مثلا ما خوش دارم که عوض فرست نیم تایتل باشه، یا میگم نه عوضش پس فرست نیم باشه در جدول که من درج میکنم، یا میگم عوض لاست نیمش خواهی لاست نیم انتخاب است، من میگم عوض لاست نیم زیپ کودش وارد شوه. من نمیخوایم که نام دیگهش وارد شه، زیپ کودش مشخصاتش اینی وارد شه. اوکی میکنیم بازمو را ما میتونیم که بعد از ای که اد میکنیم باز در اینجا ما میتونیم را واردش بسازیم. مثلا انزرت مرچ فیلد میریم، وقتی که در اینجا بین عوض تایتل میتونین اگر موضوعش تغییر داده باشین نکست چی میه فرست نیم میه، چون ما اینجا اگر در مچ فیلد تغییر داده باشیم. خب همون تو آدرس هایش هم میتونیم و همون تو اگر ما گفتیم عوض لاست نیم زیپ کودش بیا، باز وقتی که شما لاست نیم کلیک کنین اونم زیپ کودی که شما وارد کرده بودین او وارد از این قسمت میشه. خب این شد موضوع یا جزئیاتی که ما در بخش Write and Insert Field کار کردیم. خب سعی کنین حالا من خوی گزینه کار وارد از اینجا ساختم. اگر من این میارم میخوایم که وارد پوش خط شه، ببینین امو جزئیاتی که من قبلا اگر وارد کرده باشم میتونیم وارد پوست ما یا پوش خط بسازیم. سعی کنین ما بالا انولوپ کلیک میکنم، حالا به صورت عملی میشه که من میره برای شما نشان بدم. شما میرین وارد انولوپ میشین، بعدش که وارد انولوپ شدین اما مشخصاتی که شما ایجاد کرده بودین او را کل دیجه براتان نشان میده. بعدش اگر ما برش بگویم که add to document سعی کنین، بعدش برش میگیم اوکی. نه نکست ریکارد ما قانون بعدی ایجاد نکرده بودیم، ولی مشخصات دیگه که از قبیل گریتن لاین یا لاست نیم یا آدرس بار یا پا بود کلش ما درج کرده بودیم. البته در قسمت لیست تایپ نیو لیست، یعنی مشخصاتی که ما قبلا در بخش ها درج کردیم بعد از اینکه ما در بخش انزرت مرچ فیلد میریم، مثلا من اینجا کلیک میکنم. خب مثلا شما بیشتر گفتم که میرین انزرت مرچ فیلد میکنین، موضوع مشخص تان از اینجا وارد میکنین، در این بخش در پوست خط رو براتان نشان میده. انشالله که واضح شد دیگه نمیشه که ما زیادتر گپ بزنم چون طول ویدیو زیادتر میشه. خب حالا میم موضوع دیگه که در این بخش داریم ما به نام آپدیت لیبل است. اگر شما لیبلی درج کرده باشین ممکن است که وارد همون پوست خط ما نشه، باز وقتی که ما آپدیتش میکنیم میتونه که وارد از شود. خب موضوع دیگه که ما سرش گپ میزنیم پریویو ریزالتس است.
و این اساس کارش دیست که شما، یعنی شما اگر قبلا معلوماتی را که درج کرده باشین اونم را میتونین ببینین. مثلا من را کلیک میکنم، قبلا که ایجاد کرده بودم ما را کلا بر ما ایجادش کرد. صحیح است؟ یعنی ما در بخش ممکن است که از اینجا فیلد های را ایجاد کردم، اینی فیلد، ای فیلد، ای فیلد، اون ما را بر ما چی میکنه؟ نمایش میده. اگر پس ما بخوایم که یا اگر شما در بخش write in insert field یا start mail merge یا create ایده مشخصاتی را که درج کرده باشین میتونید توسط از پریویو گفتیم چی میکنیم؟ نمایشش میدیم. ببینید من قبلا کارهایی را که انجام داده بودم اون ما را بر ما کلا نمایش میده. باز میشه که پیشتر برین جزئیات دومیش ببینین، سومی و چهارمیش میتونید که شما از نمایشش بتین و ببینین. خب در این بخش find recipient، خب قبل از این گزینه که یکی خب ما قبلیش هم میدیم و بعدیش هم میدیم. و اگر شما یکی از محتویاتی را که نوشته کرده باشین یا لیست اشخاصی را که درج کرده باشین بخواین او را پیدا بکنین، بالای find recipient کلیک میکنین و موضوع مشخصه میتونین پیدا کنین. اگر در بخش میلینگتان کدام مشکلی را شما یا کدام بخشی را ممکن است که اشتباه شده باشه، ایرور باشه، باز میتونید توسط چک فور ایرورز میتونید کوره چک بکنین و اما مشکلش برطرف بسازین. خب موضوع دیگه که ما میم بالاش بحث میکنیم، آخرین گزینه ما در بخش مرج، فینش مرج است. فینش مرج وظیفه‌ش است که شما میتونین او داکومنتتان نهایی بکنین. مثلا یا میخواین که ایمیل خود ارسال بکنین یا داکومنت خود فینش میکنین، تغییراتی را که آوردین در روی خود داکومنت بیارین. انشالله یک موضوع جالب دیگه هم هست که من را برای شما اشاره میکنم. خب دوستا، حال سعی کنین ما به صورت عملی یک بخش از زیر کار میکنم یا کاربرد از زیر کار میکنم، شما ببینین که چقدر جالب است و چقدر پر کاربرد است. شاید اگر شما به جزئیاتی که من کردم متوجه نشده باشین یا شاید درکش نکرده باشین، وقتی که شما به صورت عملی کارا را انجام بدین بسیار جالب و دلچسب می باشه. شما میتونین که از او استفاده بکنین و در کارهای خود چی کار من میخوایم بکنم؟ من میخوایم که یک لیستی از اشخاص نوشته بکنم، بعدش یک متن مشخص نوشته میکنم، تمام اون افراد در لیست در متن مشخص میخوایم قرار بدیم. یا فکر که شما چی نوشته میکنین؟ یک کارت عروسی نوشته میکنین، کارت عروسی را قسمی نوشته میکنین و تمام افرادی که شما میخواین ارسال شوه همزمان و نامش نوشته کنین. تو نشه که هر نفر جدا جدا بسیار منظم نوشته کو پرنت کو نوشته کو پرنت کو. فقط یک بار که یک صفحه که جور کردی یا یک پنجره را جور کردی در کل صفحات هم یک استایل دیزاین میتونی که شما وارد بکنی. سعی کنین من میام در بخش انزرت از اینجا یک تصویر یا یک بک‌گراند میتونیم ایجاد بکنیم. خب قبلش من میرم صفحه نمایش حالت لندسکیپ قرار میدم. بعدش میم در بخش منوی انزرت، از بخش منوی انزرت ما یک شکل درج میکنم. وقتی که شکل درج کردیم میتونیم ما بک‌گراند زیر تغییر بدیم. در قسمت داکومنت خود یک تکست باکس هم میتونیم در این پنجره ما درج کنیم. خوب است که میشه در داخل خود همین نوشته بکنیم. ما نوشته میکنیم که از مقام محترم، اینجا خانه خالی میمانیم، خواهشمندیم تا در عروسی محترم محمد زمان تشریف آورده محفل ایشان را رنگین سازند. خب میشه که من را کمی بزرگتر هم بسازم. پس جزئیات دیگه هم که شما میخواین میتونین رو وارد بسازین، در بالا در پایین، هر دیزاین هر استایل که شما خواستین. به خاطر که شما عملی رو یاد بگیرین، حالا من هم یک موضوع مشخص اینجا درج میکنم. شما میرین وارد بخش میلینگ میشین، بدون از این کدام کار دیگه رو انجام میتین. میرین در بخش select respond، در اینجا یک نیو لیست ایجاد میکنین. اینجا میگین که برای کدام اشخاص من میخوایم ارسال شه. اسلام دین دیگه، برای که خود جزئیات دیگه شما اگه نیاز داشتین باز میخواستین واردش میکنین. من در بخش تایتل نامایش نوشته میکنم اسلام دین.
میم نیو انتری میگیم. در اینجا نام شخص دومی را محمد داوود، نام شخص سومی را در این بخش وارد میکنیم، مثلا محمد جبار، نام شخص سومی فیصل، نام شخص چهارمی جاوید. بس است قدر. خب در نهایت ما ایره اوکی میکنیم. بعدش میریم ایره ذخیره میسازیم در قسمت از داکومنت خود. ما یک نام برش میتونم، هر نامی که خواستیم سیوش میکنیم. خب حالا هدف ما چی است؟ ما میام اینمی قسمت انتخاب میکنیم، میگم در اینمی جا اون نامایی که ما وارد کردم درج شود. حالا میم در بخش انزرت مرج فیلد، فیلدایی که ما اینجا درج کرده بودیم و وارد میسازیم. در بخش مرج فیلد اولین گزینه تایتل است، ما میگیم تایتل ها را وارد بکنه. خب استایل خط ما به شکل انگلیسی اصلا تنظیم است. ما میم اینجا right to left text direction هم بزنیم که به اساس متنهای فارسی عیار شود. بعدش که این کار ما انجام دادیم، میم آخرین گزینه‌ای که در اینجا وجود داشت به نام finish and merge، شما این را اگر کلیک بکنین سعی کنین، میگه شما این را میخوای پرنت شود، در پرنت هم جزئیات چاپ شود یا از طریق ایمیل، یا میگین ایدیت شود در اینمی داکومنت individual document edit individual document. وقتی که ما کلیک کنیم اون تغییرات در داکومنت ما ایجاد میشه. آل تمامش هم میخوایم اوکی میکنیم. سعی کنین. از مقام محترم اسلام الدین، از مقام محترم محمد داوود، از مقام محترم محمد جبار و اما تو هر نام دیگه را که شما درج کرده باشین کلش ایجاد میشه. باز شما میتونین که را چاپش بکنین و با اشخاص مورد نظر ارسالش بکنین. بسیار ساده، بسیار آسان و در وقت کم میتونین شما این کار هم در روی خود داکومنت انجام بدین. هم میتونین که شما را ارسال بکنین بر کسای دیگه که در هر موقعیت یا هر جایی که هستن. تشکر، بخیر باشین.